من مهرانگیز اکبری، فرزند محمد، 67 ساله هستم. توی جوونی، یعنی تو 35 سالگی پسرم از دست دادم، پسر 16 ساله، و خیلی ناراحت بودم. خیلی اصلا زندگی برام معنا و مفهومی نداشت. اجباراً کارا رو انجام میدادم، زندگی میکردم، بچه‌ها جمع و جور میکردن، خیلی مشکل داشتم. تا اینکه با این کلاسای استاد طاهری آشنا شدم. وقتی که وارد این کلاس شدم، اول که خیلی از ناراحتی از بین رفت. سردرد میگرینی داشتم، زانو درد داشتم و اصلا همه چی برام تغییر کرد. مرگ برام جا افتاد. با مرگ خیلی کنار اومدم و هرچند در زندگی پیش می اومد برام، تقدیر رو قبول کرده بودم، تسلیم بودم. و دنیا برام متفاوت شده بود. همه چی برام زیباست. خیلی خوب بوده برام. همه چی لذت بخشه. همه رو دوست دارم. طبیعت رو دوست دارم. خیلی خوب بوده برام تو زندگی شخصی، تو زندگی من و مفهوم همه چی برام تغییر کرده. دعاگوی آقای استاد طاهری که واقعا همش شکر خدا میکنن که من با همچین جایی، همچین کلاسی آشنا شدم. و اولین کسی هم بودن که رفتن تو این کلاس و بچه‌هام هم خدا رو شکر همه رفتن این دوره رو دیدن، چون من تشویقشون کردم. میخوام که انشالله آگاه بشن که ایشونو بفهمن، درکش کنن.